عضوهای بدنی انسان به هم پیوستگی و علاقمندی زیست دارند. از این را سیب دیدن یک عضو بدن تأثیر منفی خود را تدریجاً به دیگر عضوها می‌رساند. ستون مهره تکیهگاهی با اعتماد جسم و یکی از عضوهای مهم انسان است که اکثر عضوهای دیگری بدن از آن غذا می‌گیرند. یعنی سالمی جسم با سالمی ستون مهره وابستگی عمیق دارد. اگر شما از بیماری‌های مربوط به ستون مهره و دیگر بند و بغم‌های بدن اذیت می‌کشید، پس جمعیتی دارای مسئولیت محدود مرکز طبابت ستون مهره در شهر باختر در خود را برای شما باز نمود. طبیبان این درمانگاه با استفاده از اصولهای طبیعی طبابت، مخصوصاً بحث منوالی و نقطه‌ای، یعنی تأثیر رسانی توسط پنجه‌های دست، بیماری‌های گریژ یا خودشوره ستون مهره، از سیخ‌انداز میان و گردن و علت‌های دیگری بند و بافته‌های بدن را معالجه می‌نمایند. مرکز طبابت ستون مهره طبابت می‌کند بیماری‌هایی که از بند و بغم‌ها، از چوره میان، از سیخ‌انداز، از شوری استفاده بردن پیدا می شود. همین گونه بیماری را مرکز طبابت ستون مهره طبابت می کند. یکی از بیماری‌های معمول و زیاد مشاهده می شود این چوره مهره است که هنگام کاری وزبین کردن از ستون مهره پلوپوز نیاد رو میگویند، همون میبراید و تارای عصب رو زیر می کند. مرکز طبابت ستون مهره همین رو با واسطه محض منوالی، محض نقطه‌ای طبابت میکند. در مرکز محض منوالی استفاده برده می شود، بانکا درمانی استفاده برده می شود، محض زنانه هست، محض کودکانه هست، برق درمانی هست. با واسطه محضای منوالی، محض نقطه‌ای بیمارخانه به بیماران خدمت طبی میرساند. طبیبان این طبابتگاه میگویند وقتهای آخر پیش از همه با سبب کم حرکتی و استعمال غذای ناسالم گرفتاران بیماری‌های مربوط به ستون مهره و دیگر بند و بافته‌های بدن میان جامعه زیاد گردیدند که این را از مراجعت هر روزه بیماران سن و سال گوناگون با شکایت‌های گوناگون میتوان مشاهده کرد. خوبی کار در آن است که در معالجه بیماری‌های مربوط به ستون مهره و دیگر بند و بافته‌های بدن طبیبان این درمانگاه اساساً از اصولهای طب خلقی که تاریخ طولانی دارد وسع استفاده می‌نمایند و افضلیت کار خود را نیز به همین ربط می‌دهند. شکرانه از اون میکنیم که این روزها طب خلقی خیلی ترقی یافته است و مردم زیادتر به همین طبیبان خلقی مراجعت میکنند. از اون جمله که برای مردم بهترین است که از گیاهای شفابخش استفاده میبرند. در مرکز ما این چونین از گیاهای طبیعی جمهوری تاجیکستان همون استفاده میبریم. گیاه درمانی هست، از گیاه ها مخصوص ملهم ها مخصوص برای استخوان بقوت کنی ملهم تیار میکنیم، به مردم پیشکش میکنیم که با آنها خیلی فایده کلان رسیده است. مردم خودش هم با طب خلقی توجه زیاد دارند و مینادارگی میکنند که ما از گیاهای وطنی با آنها گیاها پیشکش میکنیم و آنها استفاده میبرند، خودشون رو خیلی هم نقض میکنند. طبابت اون طبیبی که اول معامله نقض داشته باشد، بعد سخنان نیک داشته باشد، بعد طبابت نقض داشته باشد. ما چندین جا رفتیم طبابت کردیم، شفا نیافتیم. گفتیم خیلی همینجا آمدیم، اینا حاضر 5-6 روز شده است، 6 روز شد. بیماری ما خیلی بهتر، شبا خواب نمیکردم، خواب میکنم. درد کم شده، خواب میرم، خیلی بهتر شدم. اومدن نمیتونستم خیلی. بعد چاق میومدیم، چاق پرتاتینا بعد دست پای خودمون اومدیم. شروع خدا میشیدم، میخیدم، میگردم. همینجا خودم تا خمیام، یکم سفر با ماشین آوردم همینجا. همینجا بعد دستم خریدم و همینجا رو آوردم. همینجا ایستاد که خودم مادر رفتیستم. نظر می‌نداریم که می‌سر همینجا اومدیم ما شفا یافتیم. قربانعلی علیف ساکن دهه سربند ولایت ختلان بوده، از بیماری گریژ یعنی چوره ستون مهره چند مدت اذیت و رنج برده است. او میگوید با یک حالت خیلی وزنین به طبیب این درمانگاه رستم شایف مراجعت نموده بود، اما بعد از 5 روزی معالجه الکی سلامتیش به گردید و به پا خست.
راه گشته نمیتونستم، به همین جا اومدم. از تفاهم برداشته آوردن به همین جا. بعد 6 روز طبابت در همین جا من با پا خستم. پیش از اینجا من آمدم با اسا راه میگشتم. من منتدارم از طبیب همین بیمارخانه که به ما کمک طبی خود را رسوندن. هنگامی که در سیستم عصب، در چشم، در گوشها، در عضوهای درونه درد پیدا شد، این از حساب ستومورا می شود. هنگامی بسیار بیمارا با ما مراجعت میکنند، از حساب درد میان با آنها سیستم عصبشون ویران می شود، آهسته چشمشون خیره می شود، در گوش صدا پیدا می شود، حلقونی خوراکشون اذیت میتید، نفس تنگی می شود. هنگامی که چوره میان طبابت کرده، دردهای عضوهای درونه نیست میشه. با مردم مراجعت میکنیم که هنگامی همین درد شد با متخصص استخوان درمان مراجعت کنند. ما با واسطه محض منوالی، محض نقطوی، گیاه درمانی، بانک درمانی و برق درمانی بیمارا را طبابت میکنیم. در نوبت اول گفتنیم که حتما با متخصص مراجعت کنند که آنها شفا یابند. در مرکز طبابت ستون مهره شهر باختر برای معالجه کاملی بیماران در برابر محض منوالی و نقطوی، این چونین از اصولهای محض درمانی، برق درمانی و بانک درمانی نیز وسیع استفاده می نمایند. با این مقصد حجره های مخصوص مردانه و زنانه و کودکانه محض درمانی در مرکز عمل می نمایند. طبیبان این بخش خدمت رسانی را نیز برای شفای کامل و سریع یافتن بیماران مفید و مؤثر ارزیابی می نمایند. در برابر محض منوالی و محض نقطوی، محض درمانی به بیمار فایده کلان می رساند که برای رگ و پیوند کرخ شده را مالش داده خون را در حرکت می دارد. بانک درمانی فایده زیاد می رساند به بیمار که خون و گرفتگی زیاد را از بدن بیرون میکنه. و برق درمانی برای رگ و پیوند کرخ شده را کشوده کردن فایده کلان میرسونه. از این رو برای بیماری بند و بغم ها و چوره ستومورا ما از این اصول ها استفاده میبریم. طبیبان ساحه سبب‌های اساسی گرفتارشوی به بیماری‌های ستون مهره، گریژ یا خود چوره میان گردن، استیخانراز و علت‌های بند و بغم‌های بدن را در شرایط امروز به چنین عامل‌ها ربط می‌دهند: کم حرکتی، فربهی، استعمال زیاد غذای پست صفت، بیماری‌های ارثی و سیرایتی، بردوام مشغول شدن با کار وزنین، همیشه در یک حالت نشستن، در بستر ناراحت و ناموافق خواب کردن، تمرین نادرستی بدن، عصبانیت و دیگر عامل‌ها. واقعاً حیات آسایشته و زندگی خوشبختانه زمان به انسان دست می‌دهد که پیش از همه تن صحت و تندرست باشد. از این رو طبیبان برای امین ماندن از گرفتارشوی به بیماری‌های استخوان و بافته‌های بدن چاره‌های پیشگیری را خوبتر و اولاتر می‌دانند. وقتی که درد پیدا شد در میان، در بند و بغم ها، خودسرانه طبابت نگیرند. بعضی هست بیماری میبینند درد اول پیدا می شود، خودسرانه از پیش خود یکم دارو یکم چی استفاده میبرند، درد رو زیاد میکنند و تا به پیش ما آمدن خیلی هم درد رو کهنه میکنند و طبابتش هم مشکل شدن میگیرند. با مردم رسوندنی هم که هنگامی که در بند و بغم ها درد پیدا شد، حتما به پیش متخصص استخوان درمان رفته خودشون رو تشخیص یک چیزی است که درد اونها رو معین میکند. در کدام عضو بدن درد هست تشخیص ما بیمار میباید با ما مراجعت میکند، ما حتما بیمار رو به تشخیص روان میکنیم، دردش معین میکنیم، کدام مهره اذیت دارد، از چی پیدا شده است، از حساب شمال خوردن، از حساب وزبین برداشتن، از حساب عصبانیت شدن، همین گونه دردو پیدا می شود. ما معین میکنیم کدام مهره اذیت دارد، بعد آنها را طبابت گرفته بهبودی میآیند. هنگامی که بیمار از خودسرانه از پیش خود طبابت میگیرد، درد کهنه شدن میگیرد، درد کهنه کشید طبابتشان مشکل شدن میگیرد، با آنها میتواند استاد آنها را از پا غلطاند. واقعاً امروز هر یک طبیب خودشناس را میباید نسبت به سالمی جامعه بی‌طرف نباشد و در این سمت مسئولیت احساس نماید و با استفاده از امکانیت و شرایط‌های موجوده در سالمی مردم سهمگذاری نماید.
این مسئولیت و انسان دوستی را ما در فعالیت طبیبان این طبابتگاه بر علا مشاهده نمودیم، زیرا هر مراجعت کننده و معالجه گیرنده از خدمت رسانی شایسته طبیبان و بهبودی سلامتیشان در مدت کوتاه طبابت قصه می نمایند. برای برقراری ستون مهره و معالجه علتهای استخوان و بافته‌های بدنتان به مرکز طبابت ستون مهره در شهر باختر مراجعت نمایید.